فیاض خدا، سالار باقری است، هنرآموز رشته کامپیوتر از استان آذربایجان غربی، منطقه سیلوانه. با بخش دوم از آموزش نصب و استفاده از نرم افزار اپ اینورتور در خدمتتون هستم. در این آموزش ما می‌خوایم که نرم افزار اپ اینورتور رو از سایت sourceforge.net فایل ها را دانلود کنیم و بعد از اینکه نصب کردیم به صورت لوکال یا محلی از اون استفاده کنیم. آدرس رو دارید مشاهده میکنید. من آدرس رو کپی میکنم و توسط یکی از براوزرهای اینترنتی که گوگل کروم پیشنهاد میشه اقدام به دانلود خواهم کرد. وارد سایت sourceforge.net میشیم. منتظر میشیم که صفحه لود بشه. همینطور که مشاهده میکنید در قسمت پایین و در بخش فایلز لیست ورژن های مختلف این نرم افزار رو بهمون نشون میده که ما آخرین نسخه رو که 4/6 هست انتخاب میکنیم. بعد از اون برای ما دو تا فولدر نشون میده، یکی پورتابل و یکی هم اینستالر. پورتابل نیاز به نصب نداره، فقط دانلود میکنید، اکسترکتش میکنید یا آنزیپش میکنید و اجرا میکنید. منتها جهت استفاده از حالت پورتابل شما نیاز دارید که ابزار JDK یا جاوا دیولپمنت کیت که مربوط به زبان برنامه نویسی جاوا هست رو کامپیوترتون نصب بکنید و کانفیگ بکنید. من اینو پیشنهاد نمیدم بهتون. اینستالر همین کارها رو برای ما انجام میده. وارد اینستالر که میشیم 3 تا فایل به ما نشون خواهد داد: اپ اینورتور 2، نسخه 64 بیتی، نسخه 32 بیتی و استارتر. از بین این 3 تا فایل استارتر که قطعا باید دانلود بشه چون شبیه سازمون هست، و از بین 64 بیت و 32 بیت یکی از این دوتا رو شما بر اساس نوع ویندوزتون لازم هست که دانلود بکنید. برای این کارم که قبلا باز نشون دادم میتونید روی دیس پی سی کلیک راست بگیرید و پراپرتیز در صفحه‌ای که باز میشه بخش سیستم تایپ رو، حالا ممکنه ویندوزتون پنجرش فرق بکنه به نسبت چیزی که الان مشاهده میکنید. نوع ویندوزتون که اینجا مشخصه. من از نسخه 64 بیتی استفاده میکنم. اگر x86 یا 32 بیت اینجا نوشته شده باشه شما نیاز دارید که نسخه 32 بیت رو دانلود بکنید. پس من بر اساس نیاز خودم نسخه 64 بیت رو دانلود خواهم کرد. نکته مهم در خصوص استارتر که حتما باید دانلود بشه چون شبیه سازه. دقت کنید اگر ویندوز شما هوم ادیتیشن باشه این استارتر نصب نخواهد شد و حتما باید نسخه پروفشنال یا انترپرایز رو داشته باشید برای ویندوزتون. من روی 64 بیت کلیک میکنم. در صفحه بعدی یک تایمری که به مدت 5 ثانیه است نشون میده. بعد از اتمام شروع به دانلود اتوماتیک خواهد کرد. میبینید که در این بالا داره عملیات دانلود رو انجام میده. منتها چون حجم فایل زیاده پیشنهاد میدم که حتما از یک نرم افزار دانلود منیجر استفاده کنید. من اینو کنسل میکنم چون از قبل دانلود کردم. برمیگردم عقب و استارتر رو هم به همین طریق روش کلیک میکنم و بعد از 5 ثانیه تایمر که تمام شد اتوماتیکوار شروع به دانلود خواهد کرد. میبینید که این هم به همین منوال داره دانلود میشه. خب بریم سراغ نصب برنامه. چون من از قبل اینا رو دانلود کردم میایم فایل 64 بیت رو اجرا میکنیم چون ویندوز من 64 بیتیه. اگر همچین تاییدی خواست شما تاییدش میکنید و با انتخاب گزینه کریت دسکتاپ شورتکات اجازه میدید بعد از اتمام نصب یک شورتکاتی رو جهت اجرای سریع روی دسکتاپ بندازه. مراحل نصب رو با زدن نکس ادامه میدید. منتظر میشیم تا نصب به اتمام برسه.
و با زدن فینیش میبینیم که یک شورتکات برای اپ اینورتور اضافه شد. مجددا استارتر رو هم به همین روش نصب میکنیم، تاییدش رو میزنیم، گروه مربوط به استارتر رو در استارت منو میخواد، خودش مشخص کرده، ما دست نمیزنیم، نکس و مجددا کریت دسکتاپ رو انجام میدیم، نکس و اینستال تا این هم نصب میشه. خب دوستان، نکته ای که اینم که اتمام نصبش رو با فینیش مشخص میکنیم. نکته ای که در فیلم قبلی بهتون گفتم در خصوص پورت مورد استفاده این نرم افزار هست. اگر خاطرتون باشه گفتیم که اگر شما نرم افزاری دارید که بیاد از پورت 8888 در کامپیوتر استفاده بکنه، شما نمیتونید از اپ اینورتور همراه با اون نرم افزاری که این پورت رو استفاده میکنه ازش بهره ببرید. به همین خاطر نیاز است که ما پورت رو عوض کنیم. برای این کار من روی اپ اینورتور این شورتکاتی که داره کلیک راست میکنم، پراپرتیز، تا مسیر نصب و فایلی که این رو اجرا میکنه رو مشاهده کنم. ببینید مسیر نصب به این صورتی که در درایو سی فولدر اپ اینورتور 2 اولتیمیت فایل ها رو کپی کرده و این فایل دسته‌ای یا بچ فایل میبینید که جهت اجرا کردن یک سری دستورات پشت سر هم استفاده میشه. با اوپن فایل لوکیشن وارد مسیر نصب میشم، میبینید که به این صورت هست. فایل استارت ای آی رو روش کلیک راست میکنم و اینو ادیت میکنم. حالا من با نوتپد پلاس پلاس که دارم این کارو میکنم، میشه با نوتپد معمولی هم این کار انجام داد، هیچ فرقی با هم ندارد. اگر دقت بکنید خط شماره 9، در خط شماره 9 این استارتی که انجام میخوره در قسمت پایانی یک شماره پورتی رو با عنوان 8888 مشخص کرده. اگر نرم افزاری دارید که از این پورت استفاده میکنه اینو حتما تغییر بدید، مثلا 8585. بعد از اینکه تغییر دادید حتما سیو بکنید. دقت کنید این بالا یه ستاره اومد و رنگ این فایل هم که تغییر پیدا کرد میتونید ازش استفاده کنید. بعد از اینکه تغییر دادید سیو رو انجام میدید و عملیات رو میتونید ادامه بدید. اما منتها من چون برنامهم هیچ برنامه‌ای وجود نداره که از این پورت 8888 استفاده میکنه و همین خاطر من دست بهش نمیزنم و همینطوری میذارم تا بمونه و سیوش نمیکنم. بریم برای اجرا کردن. برای اجرا کردن هم نیاز داریم که اپ اینورتور 2 رو روش دوبار کلیک کنیم تا روی تسک بار 2 تا آیکون بندازه و استارتر هم که شبیه ساز است اون هم برای ما اجرا میشه که اینم روی پورت 8004 داره کار میکنه. مرحله بعدی این هست که من وارد محیط اپ اینورتور بشم. براوزر اینترنتیم رو باز میکنم، آدرس 127 صفر، حالا نقطه صفر نقطه صفر نقطه یک، دو نقطه و پورت 8888 یا 4 تا 8 رو وارد میکنم و اینتر. به این صورت صفحه باز میشه. ما چون دیگه اکانت نداریم و به صورت محلی استفاده میکنیم، این گزینه پایین کلیک here to use your Google account to login رو انتخاب میکنیم. یک آدرس ایمیل از من میخواد. خب ما میدونیم دیگه همچین آدرس ایمیلی وجود نداره و چون محلی هرچی اینجا بدید بهش قبول خواهد کرد. مثلا من ببینید میرسم کیان ادساین مثلا test.ir. خب میدونیم که همچین آدرسی اصلا وجود نداره. با ساین این از ادمینستریتور هم که وارد بشید، یعنی تیکش رو بزنید، یه سری امکانات مدیریتی به ما میده که فعلا باهاش کار نداریم. ما لاگین رو میزنیم. منتها دقت کنید بار بعدی که وارد شدید و این آدرس رو نزنید به پروژه هایی که ساختید دسترسی نخواهید داشت. لاگین میکنیم. یک ترم آف سرویسی هست که به ما سری اخطارها و اصطلاحاً قراردادهایی رو نشون میده. تاییدش میکنیم، وارد محیط میشیم. اگر دقت کنید در سمت راست بالا آدرس ایمیلی که باش وارد شدیم رو نشون میده. بازش کنیم میتونیم ساین اپ بکنیم. در سمت چپ استارت نیو پروژکت رو بزنیم.
میتونیم یه پروژه رو ایجاد کنیم. پایینم که مای پروژکت رو میبینید، لیست پروژه ها که هیچی وجود نداره. استارت نیو پروژکت، من مینویسم فرست پروژکت. دقت کنید که نباید بین حروفات پروژهتون یا اسمی که براش در نظر میگیرید فاصله باشه. من بین فرست و پروژکت یک اسپیس میزنم، فاصله میدم، کادر قرمز شد، پایینم یک اخطاری اومد که نام پروژه cannot contain space، project names cannot contain space، یعنی اسم پروژهتون نمیتونه شامل فضای خالی بشه. پس نیاز هست که من این قسمت رو پاک کنم و اوکی بزنم تا برام باز بشه پروژه. ببینید این اسم پروژمه، سمت چپ پالت، ابزارهایی که دوست دارم رو یا نیاز دارم استفاده کنم روی صفحه میکشم. یک مثلا تکست و لیبل، صفحه‌ای که در برنامه ها خواهیم دید. در سمت راست بخشی هست به اسم کامپوننتس، همین ابزارهایی که شما اضافه میکنید روی این بخش قابل دسترسی است، به راحتی میتونید روشون کلیک بکنید و هر کدوم رو که مایل بودید انتخاب کنید. در بخش پایین جهت تغییر نام یا نام دادن به این ابزارها یا کامپوننت ها میتونید استفاده کنید. مثلا من باتن یک رو رینیم میکنم و BTN به فرض مثال سیو، ما میخوایم با زدن این عملیات سیو اتفاق بیفته. اوکی رو میزنم و میبینید که اسمش شد BTN سیو. لیبل هم همینطور، لیبل یک یا برچسب شماره یک مونده. در بخش آخر پراپرتیز، ما خصوصیات هر ابزاری که انتخاب میکنیم رو داریم. مثلا من همین BTN سیو رو که انتخاب کردم، اگر بکگراند کالر رو که دیفالت سیاه رنگ، حالا یه رنگی گذاشته، انتخاب کنم و یه رنگ دیگر رو انتخاب کنم براش، میبینید که بلافاصله روی اون اعمال خواهد شد. یا فرضاً فونت سایز رو روی 25 تنظیم میکنم. پس ما در قسمت کامپوننتس که در سمت راست از هر کدوم رو انتخاب بکنیم، خصوصیات یا پراپرتیس اون ابزار رو میتونیم مشاهده بکنیم. مثلا الان اسکرین یک یا همین صفحه یا فرم رو انتخاب کردم، الاین هوریزونتال یا ترازبندی رو من روی سنتر قرار میدم، حالت ورتیکال هم روی سنتر قرار میدم. میبینید که ابزارها وسطچین شدن و همینطور سایر کارهای دیگه که میشه انجام داد. در قسمت سمت راست یه دونه گزینه دیزاینر داریم که غیر فعاله، چون الان در وضعیت دیزاینر هستیم، همون محیط طراحیمون، و یکی هم بلاکس که مربوط به بلاک نوشتن یا کد نوشتن هست. بلاکس رو میزنیم و ابزارها و برنامه‌هایی که میخوایم بنویسیم رو میتونیم از این قسمت بهش اقدام بکنیم. در قسمت بیلت این تمامی دستورات و حالا مثلا بگیم فرامین شرطی یا حلقه ها و لیستایی که میخوایم ایجاد کنیم وجود داره. دستورات داخلی هستن. بیلت این اسکرین که همون صفحه خودمون بود، اگر انتخاب کنیم خصوصیات اون رو مشاهده خواهیم کرد، یا متدها یا دستوراتی که اجرا خواهد شد. و همچنین روی اسکرین نشون میده که ما دو تا ابزار داریم به اسم BTN، یک دکمه هست و یک لیبل که هر کدوم رو انتخاب بکنیم، اینایی که رنگشون به این صورت متد هستن و این یکی ها خصوصیات هستن که در ادامه باشون بیشتر آشنا خواهیم شد.